روزی رو در افغانستان بیاورد که هیچ جایی میرن هیچ کسی نمیرن ما دستانشون ندراز نمیریم خدایا این با ما سخت خواهد میشود گریه اطفال سخت خواهد میشود دخترکانی باید درد کنند ولی متاسفانه به این آشغالدانی ها داخل میشوند پلاستیک جمع میکنند البته اینا مشکل خدا مشکل این ملت ما را مشکل فقر بیچارگی افغانستان را یا الله از برکت این شخص حل می‌گرداند خدایا ما امروز به این شب‌های رمضانی که قبل از رمضان در فلسطین که صلح یک عالی صلح است چقدر مردم خوشحال شدند ما دیدیم که مردم فلسطین از سرزمین‌های آواره شده بودند خندق‌زنان به منطقه می‌آمدند الله اکبر الله اکبر ولله الحمد کلمه صدق دارند و منطقه‌هایشان و عزت و حرمت می‌آمدند و ندانستند که زیر کاسه این کاسه زیر این صلح خطایی و پیمانشکنی که از عهد قدیم و یهود و نصارا مانده است ولی به این بهانه باری دیگر این ملت را جمع کردند باری دیگر این رمضان شریف و جایی که اونها خوشحال بودند و جایی که اونها نام غذای خوبتر به اونها کوبک جهانی می‌رسیدند ولی متاسفانه بقای گوشه‌ای در افطار و غذای اونها می‌شود دسترخوانی از اونها یک دسترخوان خونین و دسترخوان مذهبیتی از اونها می‌شود یا خوشحال نمیشیم تا اینکه اونها بار دیگر و عزتشان بد نگردند تا اینکه اونها بار دیگر سیر نشوند بار دیگر اونها زندگی با عزت نداشته باشند سوایی که ما خود کالای این میشیم برای اطفال خود لباس گرفتیم برای اطفال خود کفش گرفتیم ولی ما میدانیم که هزاران اطفال این افغانستان ما یا کشور فلسطین کسایی هستند که اونها لباس ندارند کفش ندارند خرچی ندارند غذا ندارند نان ندارند واقعا رهت هم هستیم واقعا جالب است خیلی خطرناک است همیشه دعا کردیم اما رسول گرامی صلی الله علیه و سلم تنها دعا نمی‌کردند وارد سنگر دعا می‌کردند ولی اگر این روز ما ضعیفیم نمی‌توانیم رفته کسانی که قدرت داشتند در وارد از تمام مساجد عرب دعوت فلسطین می‌شود این دعای مردم عرب در حالت اقتدار کفایت ندارد که تنها در مساجد دعا کنند چرا وارد سنگر نمی‌شوند بخاطر محبت دنیا بلندمنزلهای عرب و تمام کشورهای عربی این محبت بلندمنزلها اونها را واقعا احاطه کرده نمیتوانند اونها وارد سنگر شوند وارد جنگ شوند و میرابها اونها دعایی کردند اما ما واقعا حق داریم که از اینجا دور هستیم امکانات نداریم همیشه دعا در حق جان میکنیم خدایا آخر صورت این باشد ما وقت خوشحال میشویم که فرزندان یکی افغانستان بیوطن افغانستان و یکی فلسطین و غزه را یک بار خوشحال ببینیم و خندان ببینیم. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.